که داره برا پس دبش آنا برا پس بقران بسه خواهد بسه نان زیش باش رگی نمبر آنا نجري عزيزة دي قلت يقول مور ها من مور بقى من مور جيد تمشي بخاني خي تمشي نسي اللي لو دار موني بس نور انت لا أنا دافع فاطمة كو فاطمة سيجي يا أبيدي ها في الوسط بابا أنا عبد بيجو امید فتش تمامونه این جای مرداس بردیم برای بیارش برای خدور مرداس بیاریش
بعد میخره فاجینم شد دیگه وارد ریدلی چه وارد آنا دست نده خب امید دیانا برین تیمیل بیاریم با نفس نیلی non پزون سیده باشه ماما با نون بپزون نونی خواه باشی هم نون بپزون آنا بخیری ها باشی باش دست ننی من تابیر میدم هذه خذي ده أنا شنش امید ماما رزجه عزیزم دوبار رزجه بکش تیره میله من همیری پر میخوام من باشی در مرا با تیمی من باشی در مرا نه دیانا دپر برده بو پس دپر برده بو پس نه خیلی چی خیلی آنا دیانا تی مازم خواهد نستاب زیشش انا از دوی خیلی چه بی زرف خواهی تا میده تو در بیام اسمو من تو میده داری نه دارم نیک درد کنه میگه عمر چه آنا بابال برو بابال برو یکی تازه دفت موده یا زده دایی نسوزیم شار نره آنا باشی ماما چی خیلی؟ آنا چی خیلی؟ چی خیلی؟ ماس بیاریم بخوریم ماس ها ای ماس ای ماس بیاریم بخوریم
نه ترشه ایک ما جپونه بینی قومن آدم نجی قومن آدم نو با دیانا برای زومی بیا و منه زومشه ورده برش بلش که زوم نای ماسته بیاو شیرینه بیا Bazen ben iyisiyim. Neresen önce? امین اون رو امین در ترتیب چه درسش ترتیب چه اون رو خواه بیا بکو خردان بوسیش بیا بکو اون رو یا تولد آنا اون رو تولد آنایه بابرین من تولد بجریم سیش اون رو تولد 10 ساله آنایه بابرین تولد بجریم امین هم شهرک بیا